I would like to take a trip to the beach this weekend. A trip to the beach would be fun. How is the weather going to be? The forecast says that it will be warm on the weekend. So do you think it'll be perfect weather for the beach? Sounds like it will be. I really hope it doesn't get cold. That would ruin things. I want to go so badly. The weather in California is unpredictable, so you never know. That is true. The weather is constantly changing. It would be nice if the weather would never change. That would be great. Then we could plan things sooner. True. Predictable weather would make life easier. خب بعد از شنیدن این فایل صوتی بریم این مکالمه رو بررسی بکنیم و یه چیزایی هم یاد بگیریم. I would like to take a trip to the beach this weekend. یعنی من دوست دارم دوست دارم to take a trip، یعنی یک سفری داشته باشم، یک مسافرتی داشته باشم، یا اینکه یه فاصله رو برم تا برسم به بیچ یعنی ساحل this weekend. این آخر هفته دوست دارم برم به ساحل یا کنار دریا. A trip to the beach would be fun. یعنی رفتن به ساحل یا کنار دریا خیلی فان خواهد بود. میگه would be fun چون در واقع میخوایم بگیم که اگر بریم فان هستش، مفرحه، خیلی هم بهمون خوش میگذره. How is the weather going to be؟ یعنی هوا قراره چجوری باشه در آینده نزدیک. going to آینده نزدیک هستش. weather هم یعنی هوا. The forecast says that it will be warm on the weekend. The forecast says یعنی پیشبینی میگه. forecast یعنی weather forecast یعنی پیشبینی هوا. میگه که it will be warm on the weekend. میگه آخر هفته گرم خواهد بود. So do you think it'll be perfect weather for the beach؟ پس فکر میکنی که هوای بدون نقصی یا هوای عالی برای کنار دریا خواهد بود؟ It sounds like it will be. یعنی به نظر میرسه که خواهد بود. اینطوری خواهد بود. Sounds like. به نظر میرسه. I really hope it doesn't get cold. واقعا امیدوارم که cold یعنی سرد نشه. Get cold یعنی سرد نشه. That would ruin things. Ruin یعنی خراب کردن، داغون کردن. میگه این باعث میشه که اوضاع خراب میشه. یعنی که اگر بارون بیاد همه چی خراب میشه. برنامه‌مون به هم میریزه. I want to go so badly. badly به معنی بد نیستش، یعنی معنی منفی نداره، به معنی خیلی زیاده. یعنی واقعا دلم میخواد که برم. I want to go so badly یعنی خیلی دلم میخواد. پس اینجا یادتون باشه badly ربطی به بد نداره و معنی منفی نداره. The weather in California is unpredictable. هوا تو کالیفرنیا unpredictable. Predictable یعنی قابل پیش بینی. Unpredictable یعنی غیر قابل پیش بینی. So you never know. پس هیچ وقت نمیدونی. So you never know یعنی اصلا نمیشه پیش بینی کرد. اصلا نمیشه فهمید که قراره چه اتفاقی بیفته. این اصطلاحات رو سعی بکنید که یاد بگیرین، هی تکرار بکنید. That is true یعنی درسته. حق با توه. درست میگی. That is true. The weather is constantly changing. هوا پیوسته در حال تغییره. Constantly یعنی به صورت پیوسته، مستمرن. It would be nice if the weather would never change. میگه که اگر هوا هیچ وقت تغییر نکنه خیلی خوب خواهد بود. بازم ببینید از would استفاده کرده چون حالت فرضی داره، شرطی هستش و میگه اگر این اتفاق بیفته اینطوری میشه، یا ای کاش چیزی تغییر نکنه، هوا تغییر نکنه. That would be great. میگه در این صورت عالی خواهد بود. Then we could plan things sooner. در اون صورت we could plan things sooner. میتونیم
چیزا رو یا کارامونو زودتر برنامه‌ریزی بکنیم. پلان این برنامه‌ریزی کردن. true یعنی that is true یعنی درست می‌فرمایید. predictable weather would make life easier. هوای قابل پیش بینی باعث میشه که کارا آسان‌تر بشه. would make life easier. اینجا life یعنی اوضاع، کارا، همه چیز در واقع آسان‌تر میشه.